As the chilly winter approaches in war-ravaged and mountainous Afghanistan, many Afghans are still struggling to keep their houses warm due to the economic hardship. A central heating system can be barely seen in houses in Afghanistan's major cities, including Kabul. Afghans often use traditional firewood stove to warm their houses during winter. A number of Afghans blame their woes on the US sanctions. In the wake of the withdrawal of the US-led forces from Afghanistan in August 2021, the White House froze the overseas assets of Afghanistan's central bank worth more than $9 billion and later allocated part of the sum to the US victims of the 9/11 attacks. تانوس خو نگرفتیم خوش میکنیم که بگیریم دیگه. شکر خانه خاص خود است. خو ما که خانه از خود داریم یه وضعیت ماست. کسایی که خانه نداره کرام تا او بسیار مشکلات زندگی داشته باشه. در با اقتصادی که فعلا ما در کشور داریم عالی فعلا قیمت هستند چرا که 8000 روپیه 9000 روپیه چوب که کار نیست در این وقت بسیار پیسه بزرگ است. بازم آدم مجبور هستند که پیدا کنند هر لحاظی که باشه قرض باشه از کسی بگیره. پیسه ملت است. مو پیسه‌ای بود که کاروبار اینجا می بود، پروژه می بود، پیسه که مجمد کرده بسیار وضع اقتصادی مردم ضعیف شده، کاروبار ختم شده، پروژه ختم شده. اوس هغه کنګل شوي دي پیسې کار جوړ شي د هر چا کور جوړ دی لیارې جوړې سړکې جوړې دي مدرسې جوړې دي که تو من از صبح که نماز میخوام دمیزم یک لنگ ساعت میشه پشت از این نفر بده و پشت از این نفر بده باشه کرایه بگیریم فهمید زرنگ داریم تا کارت نو تا میجار دور پیشت 100 روپیه 1.5 روپیه بار میبره ور تیل مندازه کاروبار نیست.